میدونی ترسناکترین چیز درباره بعضی دوستا چیه؟ اینه که تو فکر میکنی دوستتن تا وقتی بفهمی فقط ازت استفاده میکردن. اگه یه بار تو زندگیت حس کردی یکی کنارت هست اما انگار نیست، تا آخر این ویدیو بمون. شاید دلیلش رو همینجا پیدا کنی. 7 نشانه دوستی دروغین که باید همین امروز جدی بگیری. 1. پشت سرت حرف میزنن. اگه کسی حرفای خصوصی تو رو، چیزایی که از ترس و درد و دلت براش گفتی رو برای بقیه تعریف میکنه، اگه غیبت میکنه و شایعه میسازه، بدون. اون دوستی نیست. دوست واقعی هیچ وقت رفاقت رو با خنجر پنهانی عوض نمیکنه. 2. وقتی سختی میرسه فرار میکنن. وقتی زندگی سخت میشه، وقتی گریه میکنی، وقتی میخوای یکی فقط بگه باشه من اینجام، دوستای دروغین غیب میشن. اونا میخوان راحت باشن، حتی اگه راحت بودنشون یعنی انداختن تقصیر روی تو. 3. همیشه قرارا رو کنسل میکنن. برنامه چیدی، ذوق داشتی، منتظر بودی و ناگهان پیام میاد شرمنده نمیتونم بیام. دوستای دروغین هیچ وقت پای قولشون نمی ایستن. تو بارها سعی میکنی اعتماد کنی اما هر بار ناامید میشی. 4. تو رو از برنامه‌هاشون حذف میکنن. دعوت‌ها میاد اما برای همه غیر از تو. عکسانو میبینی، جمعشونو میبینی و حس میکنی انگار وجود نداری. اگه همیشه تو تلاش کردی کنارشون باشی اما اونا یک بار هم یادت نکردن، این بی احترامیه که نباید نادیده بگیری. 5. فقط وقتی کمک میخوان بهت پیام میدن. یه نسخه کلاسیکه. سلام، یه چیزی ازت میخوام. نمیپرسن حالت خوبه، نمیگن دلت چی میخواد. دوستی برای اونها فقط یک معامله است. وقتی چیزی که میخواستن بگیرن، ناپدید میشن. 6. تعریفای دو پهلو و عجیب میکنن. جملاتی مثل فکر نمیکردم اینقدر خوشگل بشی. بهتر از چیزی بودی که فکر میکردم. ظاهرش تعریفه اما تهش زهره. دوست واقعی باهات میدرخشه، نه اینکه فکر کنه از پشت پرده حسادتش باید تو رو پایین نگه داره. 7. فقط درباره خودشون حرف میزنن. صحبت که میشه همه چیز درباره اوناست. تو شروع میکنی حرف زدن، وسطش حرفت قطع میشه. تو ناراحتی اما گوش نمیدن. وقتی رابطه فقط یک طرفه است، اسمش دوستی نیست. اسمش خالی شدن تو و پر شدن اوناست. حقیقت تلخ و مهم. هر رابطه‌ای برای زنده موندن نیاز به صداقت، اعتماد، احترام و مراقبت داره. وقتی یکی اینها رو ازت میگیره، تو فقط زمان و قلبت رو از دست میدی. حالا چشماتو آروم ببند و فکر کن. وقتی این حرفا رو شنیدی، کسی تو ذهنت اومد؟ اگه جوابش بله بود، شاید زمانش رسیده دوباره انتخاب کنی که چه کسی لایق انرژی، زمان و قلب توئه. و یه چیز دیگه، گاهی ما خودمون اشتباهی نقش دوست دروغین رو داشتیم. اعتراف کردن درد داره ولی شجاعت میخواد. آدم رشد میکنه وقتی با حقیقت روبرو میشه. اگه این ویدیو کمک کرد یه نفر کمتر آسیب ببینه، یعنی ارزش داشت. لایک کن، بفرست برای کسی که باید چشماشو باز کنه. و اگه میخوای ویدیوهای بیشتری ببینی که واقعاً تأثیر بذاره، سابسکرایب کن. مرسی که تا آخر موندی.